حالا ما 2 نفری هم حرفا خوشون بکشیم بریم. حالا هرچی در نمیاد. صندوق یه زاغن آقا زغال، آقا زغال، اینجا بین این وسایل چی میخوای شما؟ خیلی خوش رنگه. دست فردا هنوز که نست نشده. چی میخواد؟ کجا؟ آخ جانم، ای جانم، ای جانم. آفرین. گردو به به میخوای؟
من برم به گردو به به بدم، بعدا میبینمتون.